شما خودت قرآن قبول داری یا نداری؟ قرآن قبول دارم. خیلی خوب. قرآن کریم میفرماید در سوره مبارکه تحریم: ان تتوبا الى الله فقد صغت قلوبكما وان تظاهرا عليه فان الله جبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهیر. یعنی عایشه، خطاب به عایشه و حفصه، اگر توبه بکنید این مطلوب هست از شما، بر شما واجب هست، به خاطر اینکه قلب شما زائغ هست، قلب شما کج هست، قلب عایشه کج هست. و اگر دشمنی بکنید با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، پس خداوند متعال و صالح المؤمنین و ملائکه و جبرائیل، این لشکر جرار با توی عایشه می جنگه، با توی عایشه جنگ میکنه. پس آیا تو این درباره عایشه آمده، درباره حضرت خدیجه اگر می آمد با عقیده ما هم درباره زنان پیغمبر اومده. شما حضرت خدیجه مگه زن پیغمبر نبوده؟ یالا خداحافظ شما. این آیه درباره عایشه و حفصه